سلام. امروز قراره یه سفر به منظومه شمسی داشته باشیم. همسایه‌های کیهانیمون رو بشناسیم و در مورد یک راز بزرگ حرف بزنیم. اینکه چرا پیشبینی آینده حرکت سیارات و منظومه شمسی اونقدر هم که فکر می‌کنیم ساده نیست. من صبام و خوش اومدید به مت‌باز. این منظومه شمسیه، یه مجموعه بزرگ از خورشید، 8 سیاره، کلی قمر، سیارک، دنباله‌دار و گرد و غبار و همه اینا به خاطر نیروی گرانشی خورشید دورش میچرخن. اینم خورشیده، قلب تپنده منظومه شمسی که به تنهایی 99% جرم کل منظومه شمسی رو تشکیل میده و بدون اون همه چی از هم میپاشه. این ماهه، تنها قمر زمین و نزدیکترین همسایه فضایی ما. ماه خیلی روی جذر و مد و پایداری زمین اثر داره. این عطارده، خارجی‌ها بهش میگن مرکوری. نزدیکترین سیاره به خورشید و سریعترین سیاره‌ای که به دور خورشید میگرده. عطارد هر 88 روز یک بار به دور خورشید میچرخه. خیلی کوچیکه. کوچکترین سیاره منظومه شمسیه. ولی به کوچیکیش نگاه نکن. اون نقش بزرگی تو پایداری کل منظومه داره که علتش رو تو این ویدیو جلوتر میگم. این زهره یا ونوسه. سیاره خواهر زمین. چون اندازه جرمش تقریبا شبیه زمینه و نزدیکترین سیاره به ماست. ولی جو اون پر از دی اکسید کربونه و سطحش داغ‌تر از هر جاییه که فکرشو بکنی. جهنمیه برای خودش که سرب هم اونجا آب میشه. اینم معلومه دیگه، زمینه، خونه ما. تنها سیاره‌ای که میدونیم حیات روی اون وجود داره. یه قمر بیشتر نداره، اونم ماهه. اینم مریخه یا مارس. به خاطر خاکش که پر از آهن اکسید شده است معروفه به سیاره سرخ. اساطیر روم هم به اون میگفتن خدای جنگ. مریخ مقصد رویایی سفرهای فضایی در آینده است. این مشتریه، جوپیتر، غول منظومه، چون بزرگترین سیاره منظومه است. قطرش حدوداً 11 برابر زمینه. یه غول گازیه که سطح جامد نداره و بیشترش از هیدروژن و هلیوم ساخته شده. صدها قمر داره و به خاطر لکه سرخی که روش وجود داره معروفه. این سرخی هم حاصل یک طوفان عظیمه که قرن‌هاست ادامه داره. جالبه بدونی که مشتری یه جور سپر محافظ زمینه، چون به خاطر گرانش شدیدش خیلی از دنباله‌دارها و سیارک‌ها رو به سمت خودش میکشه و از برخوردشون با زمین جلوگیری میکنه. این زحل، ساترن. زحل به خاطر اون حلقه‌های عظیم و درخشانش معروفه. به همین دلیل بهش میگن سیاره حلقه‌ها. این حلقه‌ها از تکه‌های یخ و سنگ و ذرات گرد و غبار ساخته شدن و بعد از مشتری بزرگترین سیاره است که مثل مشتری هم سطح جامد نداره. پس دومین غول گازی منظومه است. اینم اورانوسه، سومین غول بزرگ منظومه که معروفه به سیاره غول یخی. رنگ آبی سبزی که داره به خاطر گاز متانه. خاص‌ترین ویژگیش هم اینه که تقریباً 98 درجه خم شده. یعنی به جای این که مثل بقیه سیاره‌ها صاف بچرخه، روی پهلو میچرخه. اینم آخریش که نپتونه، دورترین سیاره. اینم مثل اورانوس بیشتر ترکیبش آب و آمونیاک و متانه. پس اینم یه غول یخی حساب میشه. جالبه، جرمش از اورانوس یه کمی بیشتره ولی کوچیکتر به نظر میرسه. بادهایی که در نپتون میاد سریعتر از هر جای دیگه در منظومه است. آزمایش 2009. در سال 2009 2 پژوهشگر یه آزمایش ساده انجام دادن. اونا اومدن تمام دانسته هایی که درباره منظومه شمسی تا اون زمان وجود داشت و برداشتن و محاسبه کردن که هر سیاره تا 5 میلیارد سال آینده در کجاست. برای این کار بیش از 2000 شبیه سازی عددی اجرا کردن.
همه با شرایط اولیه کاملا یکسان مثل جرم سیارات، مکان اولیه، سرعت‌ها و قوانین گرانشی و فقط اومدن یه چیزی رو دستکاری کردن. اونم فاصله عطارد تا خورشید بود که کمتر از 1 میلیمتر تغییرش دادن. یعنی انگار 2 تا کپی از یه جهان که فقط عطارد در یکی از اونها 1 میلیمتر جلوتره و در اون یکی 1 میلیمتر عقب‌تره. نتایج شگفت‌انگیز. اونا وقتی شبیه سازی ها رو اجرا کردن در 99% موارد منظومه تقریباً پایدار میموند. اما در 1% شبیه سازی ها همین تغییر فوق‌العاده کوچیک باعث شد مدار عطارد به مرور زمان اونقدر به هم بریزه که یا به خورشید سقوط کنه و یا با زهره برخورد کنه. پس وقتی مدار عطارد به هم ریخت مثل یک اثر دومینووار روی مدار زهره و مریخ و حتی زمین هم اثر گذاشت. نتیجه این شد که کل نظم سیاره‌های داخلی فرو ریخت. مدارها به هم خوردن و حتی بعضی از سیاره‌ها ممکن بود به هم برخورد کنن یا از مدارشون پرت بشن بیرون. اینجا بعد اینو اضافه کنم. اون پژوهشگرها این خطاهای محاسباتی رو از قصد انجام دادن. اونا میخواستن نشون بدن اگر فقط جای عطارد 1 میلیمتر تغییر کنه در آینده خیلی دور نتایج کاملا متفاوتی به دست میاد. پس این یه خطا نبود، یه تنوع حیرت آور بود و همین نشون میده منظومه شمسی ما شاید خیلی کم ثبات‌تر از چیزی باشه که به نظر میرسه. مسئله N جسمی. اختر فیزیکدانا اسم این ویژگی شگفت‌انگیز سیستم‌های گرانشی رو گذاشتن مسئله N جسمی یا N body problem. ما یه سری معادلات داریم که میتونن حرکت 2 جرم گرانشی رو کاملا پیش بینی کنن. مثلا وقتی فقط 2 جرم زمین و خورشید یا ماه و زمین باشن با معادلات نیوتن و حتی دقیق ترش معادلات نسبیت عام اینشتین میشه دقیقاً مسیر حرکتشون رو پیش بینی کرد. مثلا میتونیم بگیم فلان روز و فلان ساعت خورشید گرفتگی یا ماه گرفتگی داریم یا ماه کامل دقیقاً کی میاد. این در حالیه که ابزارهای تحلیلی ما در برابر سیستم‌های پرجمعیت‌تر ناکام میمونن. در واقع نوشتن یک فرمول عمومی که بتونه حرکت 3 یا بیشتر از 3 جسم رو دقیق توصیف کنه غیر ممکنه. حالا چرا؟ مشکل کجاست؟ چرا وقتی 2 تا میشه 3 تا مسئله اینقدر سخت میشه؟ ببین در یک سیستم با چند جسم مثل خورشید، عطارد، زمین و مریخ برای هر جسم باید مکان و سرعتش رو بدونیم. حالا مکان خودش 3 تا مختصات داره، X و Y و Z و سرعت هم 3 تا مؤلفه داره. یعنی هر جسم خودش 6 تا متغیر داره. حالا اگر 4 تا جسم باشن میشه 24 تا متغیر. ما به لطف آیزاک نیوتن میتونیم مجموعه از معادلات رو بنویسیم که نیروی گرانشی بین 2 جسم رو توصیف کنن. اما وقتی میخوایم یک راه حل عمومی برای متغیرهای ناشناخته پیدا کنیم با یه محدودیت در ریاضی مواجه میشیم. برای هر متغیر ناشناخته باید دست کم یک معادله مستقل وجود داشته باشه. بذار ساده تر بگم، فرض کن یه معمای ریاضی با 3 تا مجهول داری، ولی اگر فقط 2 معادله ازشون داشته باشی هیچ وقت نمیتونی جواب دقیق اون 3 تا متغیر رو پیدا کنی. یا باید به صورت فرضی یه معادله اضافه کنی یا باید متغیرها رو تقریبی حساب کنی. در مسئله N جسم هم همین اتفاق میفته. متغیرها زیاد میشن و معادلات کم میارن. پس با تمام این حرفا در سیستم 2 جسمی هم تعداد متغیرها از تعداد معادلات بیشترن. 2 جسم یعنی 12 تا متغیر، ولی معادلات نیوتن در ظاهر کمتر از تعداد متغیران. اون موقع باید چی کار کرد؟ اینجاست که یه حقه ریاضی وارد میشه. حقه مرکز جرم Center of Mass Trick. توی این حقه به ما میگه که به جای اینکه حرکت هر جسم رو جدا بررسی کنیم، مرکز جرم سیستم رو حساب کنیم.
و بعد فقط حرکت نسبی یکی از اجسام رو نسبت به اون یکی مرکز در نظر بگیریم. حالا چرا این کار جواب میده؟ وقتی حرکت نسبی رو در نظر میگیریم متغیرهای تکراری حذف میشن. مثلا برای دو جسم که در کل 12 تا متغیر وجود داره فقط چند متغیر کلیدی باقی میمونن. این کار باعث میشه تعداد متغیرهای ناشناخته کم بشه و ما رو با یه سیستم حل‌پذیر مواجه میکنه. آشوب و غیرقابل پیش بینی بودن. با این حال با این حقوقه هم هنوز مشکل برقراره. وقتی 3 یا بیشتر از 3 جسم داشته باشیم همه چیز پیچیده تر میشه. حتی با همون حقوقه ریاضی هم هنوز متغیرهای ناشناخته از تعداد معادلات بیشترن. اینو میخوام بهتون بگم، هیچ فرمول عمومی و سرراستی وجود نداره که بتونه مسیر 3 جسم یا بیشتر رو پیش بینی کنه. پس در عمل چه اتفاقی میفته؟ اینجاست که میرسیم به سوال اصلی. اگر معادله تحلیلی وجود نداره، حرکت این اجسام چه شکلی میشه؟ بذار با یه مثال واقعی اینو بررسی کنیم. با آلفا قنتورس. آلفا قنتورس در واقع یک سیستم 3 ستاره‌ایه. در نگاه اول به نظر میرسه این ستاره ها خیلی منظم دور هم میچرخن. اما در عمل بعد از مدتی طولانی ممکنه یکی از ستاره ها انرژی بگیره و از مدار پرت بشه بیرون. یا حتی احتمال داره 2 ستاره به هم نزدیک بشن و به هم برخورد کنن. یعنی مدت‌ها پایدار به نظر میرسن ولی در بازه‌های خیلی طولانی آیندهشون غیر قابل پیش‌بینیه. وقتی چند جسم در تعامل گرانشی باشن، آینده مدارشون میتونه میلیاردها حالت مختلف داشته باشه و سرنوشت دقیق هر جسم وابسته به کوچکترین تغییراته. یک جابجایی میلیمتری در مکان یا یک تفاوت خیلی جزئی در سرعت میتونه مسیر کل سیستم رو عوض کنه. فیزیکدانا به این میگن نظریه آشوب. یعنی سیستم به شرایط اولیه بسیار حساسه. دقیقاً همون اتفاقیه که در اثر پروانه‌ای میفته. پس در سیستم هایی که 3 یا بیشتر از 3 جسم وجود داره، رفتار آشوبناک میشه. پس این سیستم های آشوبناک با تغییرات خیلی کوچیک در نقطه شروع میتونن آینده کاملا متفاوتی رو بسازن. اما این به معنای تصادفی بودن نیست. قوانین همچنان جبری‌اند. یعنی اگر دوباره با شرایط کاملا یکسان شروع کنیم، نتیجه همونی میشه که باید بشه. ولی مشکل اینجاست که در دنیای واقعی هیچ وقت نمیتونیم شرایط اولیه رو با دقت مطلق اندازه بگیریم. خب پس اگر اینطوری باشه که هیچ انسانی رو نمیشه فرستاد فضا. چون برای مأموریت‌های فضایی انسانا باید مدارهای پیچیده رو با دقت بالا محاسبه کرد تا خطری پیش نیاد. ولی خب میبینیم دیگه انسانا به فضا میرن. خوشبختانه پیشرفت‌های مداوم در شبیه سازی کامپیوتری راه حل‌هایی برای اجتناب از این فاجعه رو فراهم کرده. با تقریب زدن راه حل‌ها به کمک پردازنده‌های قدرتمندتر میتونیم با اطمینان بیشتری حرکت سیستم‌های انجسمی رو در زمان‌های طولانی پیش بینی کنیم. و اگر یکی از 3 جسم به قدری سبک باشه که نیروی قابل توجهی به دوتای دیگه وارد نکنه، سیستم‌ها با تقریب بسیار خوبی مثل یک سیستم 2 جسمی رفتار میکنن. اصلاً همین روش معروفه به مسئله 3 جسمی محدود. فرض کن 3 جسم داری. 2 جسم خیلی بزرگ مثل زمین و خورشید و یک جسم خیلی کوچیک مثل یه سیارک. چون جرم سیارک در مقایسه با زمین و خورشید خیلی کمه، نیروی گرانشی چشمگیری روی اونها وارد نمیکنه. پس میتونیم سیارک رو از نظر تاثیرگذاری نادیده بگیریم و فقط حرکتش رو در میدان گرانشی زمین و خورشید بررسی کنیم. اینطوری سیستم مثل یک مسئله 2 جسمی ساده میشه و میشه معادلاتش رو حل کرد. برای همین هم بهش میگن مسئله 3 جسمی محدود. حالا این مسئله 3 جسمی محدود چه کاربردایی داره؟ پیشبینی مسیر سیارک‌ها یا ستاره‌های دنباله‌دار، محاسبه مدار ماهواره‌ها وقتی بین 2 جرم بزرگ مثل زمین و ماه یا زمین و خورشید قرار گرفتن. حتی در اخترفیزیک هم کاربرد داره.
اونا میان حرکت یه سیاره کوچیک رو در میدان گرانشی ترکیبی با یک ستاره و یک سیاهچال بررسی میکنن. با همه این حرفایی که تو این ویدیو زدیم، خبر خوب اینه که شبیه سازی ها نشون میده که منظومه شمسی ما احتمالاً تا صدها میلیون سال آینده پایدار باقی میمونه. ولی یه نکته مهم اینجاست. اگر یه ستاره سرگردون از یک جای دیگه کهکشان به سمت ما بیاد، کل این معادلات و پیشبینی ها به هم میریزن، چون گرانش اون ستاره همه چیز رو مختل میکنه. پس اونجاست که باید بگیم هیچ تضمینی وجود نداره.